این گروه زنان عراقی به حمایت یک دخترک 12 ساله صدا بلند می‌کنند که پدرش می‌خواهد او را به شوهر بدهد. حامیان حقوق زن در عراق روز 21 نوامبر در شهر کاظمیه جمع آمدند و در نزد دادگاه اعتراض کردند که قرار بود نکاح دخترک با نام اسرا را رسمی کند. آنها میگویند دادگاه‌های عراق روزانه صدها عقد نکاح با نابالغان را رسمی می‌کنند. ما اینجا هستیم تا با تجاوز کودکان که با نام ازدواج صورت میگیرد مخالفت کنیم. دادگاه‌های عراق روزانه صدها عقد نکاح کودکان 12, 11 و 15 ساله را رسمی می‌کند. ما اینجاییم که نه تنها برای اسرا بلکه با ده‌ها عقد نکاح مخالفت کنیم که بسته می‌شوند. در عراق سن ازدواج از 18 ساله بالاست و در صورت رضایت والدین و دادگاه می توانند به 15 ساله ها حق شوهر کردن یا زن گرفتن را بدهند. مادر اسرا که نخواسته است نامش آشکار شود میگوید که دخترش را تجاوز کردند و پدرش او را دزدیده است تا به شوهر بدهد. از این سبب قضیه او حامیان حقوق زن در عراق را به خشم آورده است. با کدام عقل دختری 12 ساله را برای منافع خصوصی به شوهر می‌دهند؟ با کدام حق، با کدام منطق؟ مگر وجدان انسان این را قبول می‌کند؟ من برای تصویر پدر او کلمه نمی‌یابم. بی حیا، بی وجدان، ناآدم، کلمه هم کافی نیست. نکاح دینی عامل اساسی فروپاشی جامعه از همپاشی خانواده‌ها و ربودن کودکی از فرزندان است. یک دخترک 12 ساله باید با بازیچه‌هایش بازی کند و فیلم‌های تصویری بیند، نه اینکه بار مسئولیتی را کشد که وزنین‌تر از سن و جسم و عقل اوست. مقامات عراق گفتند با اسرا و پدر و شوهرش ملاقات کردند و او گویا گفته است که کسی او را به ازدواج مجبور نکرد. دادگاه عراق گفته است تقدیر اسرا روز 28 نوامبر حل می شود. ازدواج کودکان در دهات عراق و دیگر کشورهای عربی زیاد است. عنعنه ارتجاعی که به گفته حامیان حقوق جنایت به ضد کودکی و کودکان است.